Hola, ¿qué tal estáis? Espero que bien. سلام بچه ها، خوبین؟ امیدوارم که خوب باشید. خب، آموزش زبان اسپانیایی رو ادامه میدیم. قبل از اینکه بریم سراغ صرف افعال اره، میخوام امروز بهتون فعل یمارسه رو یاد بدم. فعل یمارسه یک فعل پرونومیناله. یعنی چی؟ یعنی اینکه یک ضمیر هم آخرش چسبیده. ما گفتیم سه گروه فعلی داریم در زبان اسپانیایی: افعال آئره، ائره، ایئره. الان هم همونو میگیم. غیر از این سه گروه مصدر دیگه ای نداریم. اما یک سری افعال اسپانیایی هستن که میتونن جز به گروه آئره باشن، ائره باشن، ایئره باشن، اما یک ضمیر به آخرشون چسبیده. این افعال در واقع شکلاشون همه یکیه، اما دو جور، یعنی دو جور کارکرد دارن، دو اسم دارن. یکی افعال رفلکسیو به معنی افعال انعکاسی، یعنی عمل روی خود شخص داره انجام میشه، و یکی افعال پرونومینال، افعالی که ضمیر دارن، و فعل جمارسه یک فعل پرونومینال هست. حالا در مورد اینکه افعال رفلکسیو چیان، افعال پرونومینال چیان، کارکردشون چجوری، استفادهشون، اینا رو در آینده مفصلا راجبش صحبت میکنیم و شاید یه ذره زود باشه که من الان بخوام به شما صرف یک فعل پرونومینال رو بگم، اما چاره ای نداریم. چرا؟ چون ما این فعل رو برای معرفی خودمون احتیاج داریم. فعل جمارسه به معنی نامیده شدن. پس من اگه بخوام بگم اسمم چیه، مجمو محشید، باید این فعل استفاده کنم. یا مثلا بخوام بپرسم اسم تو چیه، کومو تجم است. پس میبینیم که حالا دیگه خوشبختانه یا متاسفانه شما باید با این فعل روبرو بشید، با در واقع این گروه افعال. صرفشون سخت نیست، ولی خب چون شما حالا تازه زبان اسپانیایی رو یاد گرفتیم، ممکنه یه ذره به نظرتون پیچیده بیاد. در هر صورت یک بار برای همیشه صرف این افعال رو یاد میگیریم و همیشه ازشون استفاده میکنیم. ما افعال آئره رو صرفش رو یاد گرفتیم. گفتیم آئره رو از آخر فعل خط میزنیم، به آخر فعل ترمیناسیونای او اس آ. اینجا اینم جا افتاده، من براتون بذارم. اموس آیس آن رو اضافه میکنیم. پس صرف فعل آئره همون صرف فعل آئره است. تنها فرقی که میکنه وقتی ما یک فعل این شکلی داریم که آخرش ضمیر چسبیده، اینه که اون ضمیر سه رو هم باید صرف کنیم و بیاریم قبل از فعل بذاریم. ببینید بچه ها، دقت کنید. جو میجمو، ببینید این می صرف ضمیر سه هستش برای یو، برای من، برای اول شخص. تو تجم است، ببینید دوباره ده صرف ضمیر سه برای تو، برای دوم شخص تو. ال ایجا استد سه جمع، ببینید سه برای سوم شخص مفرد، صرف ضمیر سه سه. نوسودروس نوسودراس نوس جمعموس، ببینید نوس برای نوسودروس، صرف ضمیر سه برای ما. بوسودروس بوسودراس اوس جمعیس، اوس صرف ضمیر سه برای بوسودروس بوسودراس. ای ایجوس ایجاس اوستدس سه، صرف ضمیر سه برای سوم شخص جمع. پس ضمیر سه که انتهای مصدر اومده صرف میشه و جاش کجاست؟ قبل از فعل صرف شده، همونطوری که تو این ترکیب میبینید. من اینجا براتون یک سری مثال نوشتم. میجم و محشید، ایا سجم و مریم، ال سجم و علی، نوسودروس نوسودروس نوس یماموس، علی، مریم، ای محشید. کومو تیماس کومو تیماس، مطمئنم که همتون دیگه الان میتونید به این سوال جواب بدید و خودتون رو معرفی کنید.
و این پایین ازتون خواستم دلتره اتون نمره. دلتره آر یعنی اسپل کردن، یعنی هجی کردن. اسمتون رو هم هجی کنید برای اینکه یک دوره‌ای برای آلفابت بشه. ببینید بچه ها، افعال همونجور که بهتون گفتم، افعال پرونومینال، رفلکسیو یا افعالی که آخرشون سه داره، در هر سه گروه فعلی، در افعال رگولار، در افعال ایرگولار دیده میشن و تنها فرقی که صرفشون با گروه، صرف فعلای گروه خودشون داره که این سه رو ندارن، اینه که ما سه رو باید صرف کنیم و قبل از فعل بیاریم. خب بریم سراغ صرف افعال ار. صرف افعال ار باز هم داریم راجع به افعال رگولار صحبت میکنیم با قاعده. برای صرف افعال ار مثل همون آره ها، ار رو از آخر فعل حذف میکنیم یا خط میزنیم. ریشه ای که برای ما میمونه، مثلا در مورد فعل کمر که به معنای خوردن هست، کم. حالا چیکار میکنیم؟ ترمیناسیون های صرف فعل افعال ار رو به آخر این ریشه اضافه میکنیم. جو، کومو، تو، کومس، ال، ایا، استد، کومه، نوسودروس، نوسودراس، کومموس، بوسودروس، بوسودراس، کومیس، ایجوس، ایجاس، استدس، کومن. پس ترمیناسیونمون شد او، اس، ا، ایموس، ایس، ان. دیدید که مثل یه فرمول ریاضی خیلی ساده و راحت میتونید پس تمام افعال ار رو صرف بکنید. بچه ها یه سوالی که ممکنه براتون پیش بیاد اینه که ما توی نوسودروس، نوسودراس، بوسودروس، بوسودراس به معنی نوسودروس، نوسودراس به معنی ما و بوسودروس، بوسودراس به معنی شما ها، همونجوری که گفتم حالت این فرمال جمع توه. ممکنه این سوال براتون پیش بیاد که کی ما میگیم نوسودروس وقتی میخوایم بگیم ما، یا مثلا کی میگیم نوسودراس وقتی که میخوایم به جمعی اشاره کنیم و بگیم ما، یا مثلا کی میگیم بوسودروس شماها، کی میگیم بوسودراس. ببینید بچه ها، در زبان اسپانیایی ما مذکر مؤنث داریم. همطور که بهتون گفتم زبان اسپانیایی خیلی تاثیر پذیرفته از زبان عربی. میدونید که تو عربی مذکر مؤنث داریم، تو خیلی از زبان‌ها مذکر مؤنث داریم، فرانسه، ایتالیایی و خیلی از زبان‌های دیگه، آلمانی. اما خب ما تو فارسی و تو انگلیسی حالا این رو نداریم. ما در زبان اسپانیایی مذکر مؤنث داریم و همیشه در زبان اسپانیایی مذکر غالبه. یعنی چی؟ یعنی وقتی که من میگم نوسودراس، باید راجع به یک جمعی صحبت کنم که همه خانوم باشن. یعنی مثلا در نظر بگیرید شما میرید توی مولودی، 40 تا خانوم سر و سنگین و چه میدونم درست و حسابی اونجا نشستن. اگر یک پسر بچه یه 2 ساله یکی از خانوم با خودش آورده باشه، اون جمع دیگه نوسودراس نمیشه، میشه نوسودروس، به خاطر همون یه دونه پسر بچه کوچولو. و همین قانون رو ما در مورد بوسودروس، بوسودراس داریم. یعنی اگه به یک جمع میخوایم خطاب کنیم بگیم شماها، باید کاملا زنونه باشه و که بتونیم بگیم بوسودراس. و اگر یک جنس مؤنث، یک جنس مذکر در اون جمع باشه، دیگه باید بهشون بگیم بوسودراس. این قانون رو ما در مورد جمع سایر ضمیرها هم داریم. مثلا ال میخوایم بگیم اونا، اون مردا، یا ایجا، اون زنها. فقط در صورتی میتونیم بگیم ایجاست که همه اونا زن باشن. اگر یک دونه مثلا چه میدونم 50 تا دختر باشن، یه دونه جنس مذکر توشون باشه، بازم میشن ایجاست. اینم توضیحاتی در زمینه مذکر و مؤنث. امیدوارم که صرف فعلای ار رو یاد گرفته باشید و براتون سخت نباشه. یه دونه مثال میخوام براتون بزنم. یک دونه فعل اره با همدیگه صرف کنیم. ببر، ببر به معنای نوشیدن.
خب فعل ببه رو صرف کنید لطفا. اول چیکار میکردیم؟ بله، ار رو از آخر فعل حذف میکردیم. چی برای ما میمون؟ یک ریشه که در مورد این ریشه بب چی کار میکردیم؟ ترمیناسیون ها رو بهشون اضافه میکردیم. او اس ا اموس ایس ان. خب پس بریم با هم دیگه صرف کنیم. جو ببو تو ببس ال ایا اوستد ببه نوسودروس نوسودراس ببموس بوسودروس بوسودراس ببیس ایجوس ایجاس اوستدس ببن. بچه توی اسلایدی که فعلها رو بهتون تدریس کردم اینجا یک چند تایی فعل ایره رو من براتون گذاشتم، فعلای ایرهی که رگولار هستن و میتونید اینا رو صرف کنید و تمرین کنید. خودتون هم میتونید باز فعلهای دیگه رو سرچ بکنید و تمرین کنید. باز هم تاکید میکنم یکی از مهمترین مباحث توی یاد گرفتن زبان اسپانیایی مبحث صرف فعله، پس خوب تمرین کنید. خب جلسه دیگه صرف افعال ایره رو یاد میگیریم. روز خوبی رو براتون آرزو میکنم. نوس بموس ای ادیوس.